امروز خیلی دیر نکردی عزیزم؟ آره زنمو، رفته بودم از کتابخونه چند تا کتاب قرض بگیرم. ممنون مامان. نهار چی داریم؟ خیلی گرسنم شده. غذای مورد علاقه تو الان میرم میارم. مورد علاقه؟ آره، وقتی ببینی چشات از خوشی برق میزنه. درسا که خوب پیش میره. آره، شما که میدونی. یعنی چی؟ اینو کی خورده؟ اینو که برای سمین توی یخچال گذاشته بودم دختر. میرم برای مامان بزرگ چای درست کنم. چای یا زهر مار؟ این پیتزا رو تو خوردی؟ چی شده؟ چرا اینقدر بزرگش میکنین؟ سمین تو چرا رنگت پریده؟ امتحانتو بد دادی؟ خدا نکنه. من این پیتزا رو توی یخچال گذاشته بودم، جلوی چشم تو گذاشتم، گفتم مال سمینه، پس کی اینو خورده؟ خب من به حاله دادم بخوره. به حاله؟ آره، اون پیاده تا خونه اومده بود. توی خونم که نهار درست نکردیم، منم گفتم حال پیتزا بخوره. مگه نه حاله؟ من نمیدونستم. ببینم تو نمیدونستی دختر من خسته و کوفته و گرسنه بعد از اون همه درس خوندن میاد خونه؟ دیگه نایی براش نمیمونه. اون وقت تو باید خجالت بکشی که سهم پیتزای سمینو خوردی، اونم بدون اجازش. من نمیدونستم که سهم سمینه. یعنی چی نمیدونستی؟ مگه تا الان برات پیتزا گذاشته بودیم که الان فکر کردی مال تو؟ ولش کن صوفیا، یالا جلو چشمم گم شو برو. خجالت نکشیده سهم غذای سمینو خورده. برو. سمین تو کجا میری؟ دخترم من الان برات پیتزا سفارش میدم. رومی سفارش بده. نت مشکل داره، با گوشی هم نمیشه سفارش داد. ولش کنی زنمو، من میرم استراحت کنم. هر جور سلامه. تو همتن این کارو کردی نه؟ تو چه دشمنی باهاش داری؟ من پیتزای مورد علاقه‌شو سفارش داده بودم، اما تو رفتی به اون مفت خوروندی. دشمنی دارم؟ شما همیشه اونو به من ترجیح میدین. وقتی اون پیتزا رو دیدم منم قسم خوردم توی سطل آشغال میندازمش، اما به این سمین نمیدم. اتفاقی حاله اومد، منم گفتم به این بیچاره بدم. اون که هیچ وقت پیتزا رو به چشم ندیده. چرا اونو به تو ترجیح ندم؟ اون خیلی دختر زرنگی، مثل تو نیست که همش مفت بخوره و بلای جون من بشه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون DDTV تماشا کنید.